واقعه یکی از متن‌های بسیار زیبای آقای بیضایی هستش. ابتدا قرار بود که آقای نجفی، محمدعلی نجفی این فیلم رو بسازن. ما کارمون رو شروع کردیم. بعد از یک مدتی به دلیل تغییر و تحولاتی که در شاید شرایط سیاسی مملکت پیش اومده بود، آقای نجفی از کارگردانی کار کنار گذاشته شد و پروژه در واقع یک جوری بلا تکلیف بود. اما روزی که داشتم میرفتم برای قرارداد بستن، یادمه که تو رادیو اون قبول قطعنامه اعلام شد خبرش و پایان جنگ بود و بلافاصله یک تغییرات سیاسی شاید پیش اومد. انعکاس اونا، میدونم انعکاس اونا بود که منجر شد به کنار گذاشته شدن آقای نجفی و بعد از این مدتی شهرام اسدی که یک کسی بود که سینما خونده بود، کار کرده بود در آمریکا، معرفی شد برای اینکه کارگردانی فیلم رو به عهده بگیره یا ادامه پروژه رو، چون هنوز به مرحله فیلمبرداری ما نرسیده بودیم. ایشون هم درگیر کار شد. بعد از یک ماه فیلمبرداری کلا پروژه متوقف شد تا یک سال بعد، بعد از یک سال دیگه البته من انگیزه نداشتم که تو این پروژه کار بکنم و مجید فیلم فخرایی رفت و فیلم برداری کردن، تموم شد. اما در اون دوره اول که من بودم، یک ایده‌ای به نظرم رسیده بود که میتونست ایده کلیدی باشه. اون کانسپت‌ها و ایده‌های مرکزی که تو طراحی همیشه من بهش قائل هستم، یعنی بایستی ایده وجود داشته باشه که من بر اساس اونا حرکت بکنم. ایده اصلیم به نظرم رسیده بود که میتونه این باشه که ماجرا مربوط به کربلاست و ظهر عاشورا و کسی که 3 روز مسیری رو میره برای اینکه زمانی میرسه که در واقع به بعد از ظهر عاشوراست. یکی از ابعاد این اسطوره تشنگیه. خب من این ایده به نظرم رسیده بود که بد نیست اگر ما محلی رو که مرد نصرانی حرکت میکنه تا به اونجا برسه، به صحرایی برسه که خشک است و به هر حال مسئله تشنگی، این دل کندن از یک جایی باشه که پر از آب، وفور آب. این دل کندن از این امکانات و رفتن تو این مسیر میتونه این درام رو یه جور برجسته‌تر بکنه، یه ایده‌ای رو در واقع بهش اضافه بکنه. به این دلیل وقتی که دنبال لوکیشن‌های مختلف می‌گشتیم و جای مختلفی رو رفته بودیم، از ابتدا در واقع جنوب ایران رفتیم به طرف شادگان و خرمشهر و آبادان و نخلستان‌های اطراف اهواز و غیره، و نه کرمان و یزد که بعدا فیلمبرداری در اون منطقه انجام شد. من با دیدن اون کانال فرعی رود کارون در شهر شوشتر و اون آسیاب‌های آبی و اون فشار آبی که همه جا میریخت و یه تصویر غریبی میساخت، این ایده به نظرم رسید که اگر ما اینجا رو بگذاریم برای دهی که یا اون روستایی که اون نصرانی زندگی میکنه و از اینجا جدا بشه، میتونه در واقع این ایده رو تقویت کنه و اینو که پذیرفته هم شد و ما شروع کردیم به ساخت و ساز و دکورهایی برای اونجا زدیم. در استودیو مهرگان دکورهای داخلی صحنه عروسی و خانه اول فیلم رو در واقع آماده کردیم. خسرو شجاع‌زاده قرار بودش که نقش مرد نصرانی رو بازی بکنه و فیلمبرداری شروع شد. بازیگران همه انتخاب شده بودن. فیلمبردار تورج منصوری بود. من یه کارگاه بزرگی اونجا داشتم که همین عمو صالح و صالح پناهی سرپرست گروه دکور بود. حسین میرکیانی که یکی از بهترین خیاطای فیلم هست با سابقه زیاد و من از فیلم طلسم باش چند تا فیلم کار کرده بودم. به کمک اینا در واقع همه چیز رو داشتیم آماده می‌کردیم. اکسسوارهای زیادی رو ساخته بودیم، لوازم نظامی رو آماده کرده بودیم، لباسای سیاه لشکرها رو همه رو خودمون رنگ‌آمیزی کرده بودیم و دوخته بودیم و در واقع فیلمبرداری رو شروع کردیم و یک ماهی هم فیلمبرداری کردیم. ابتدای فیلمبرداری خسرو شجاع‌زاده همون کاری رو کرد که یک زمانی سر فیلم غریب و مه کرده بود.
یعنی یه کاری کرد که در واقع همه گروه رو آچمز بکنه. نیومد، به یک دلیلی گفت من نمیام. وسط فیلم برداری یک روزی رفته بود ماش از ته زده بود و به همین دلیل هم از اون به بعد بیضایی مثل اینکه با یه پارچه‌ای سرشو بسته بود یا یه کاری کرده بود که بتونن برای فیلم برداری رو ادامه بدن. رفتار شخصیتی خسرو شجاع‌زاده هر دلیلی داشته باشه در این موقعیت به شدت لطمه زد به فیلم و گرفتار کرد همه رو. عملا نتونستن گروه کارگردانی نفر جایگزین رو پیدا بکنن و خب هر روز هم هزینه خیلی زیادی به دلیل بودن سیلشکاری زیاد و عوامل و اینا تحمیل داشت میشد به پروژه. یادمه که یک روزی نماینده تهیه کننده آقای علی اکبری از طرف تهیه کننده که من واقعا خیلی حساسیت نداشتم، من نمیدونستم اینا کیان، تعاونی سپاه بود مثلا اینکه اینا اومدن و اعلام کردن که فیلم برداری باید متوقف بشه موقتا تا این مشکلات حل بشه و ببینیم که اصلا اشکالات چیا هست و کار متوقف شد. برای من یک خاطره موندش از ایده پردازیان برای این فیلم که خیلی برای من هیجان انگیز بود و خیلی دلم می‌خواست که کاش میشد که اینا تحقق پیدا می‌کرد. لباسای زیادی که آماده کرده بودیم، لوازمی که آماده کرده بودیم، خب حیفم می اومد که اینا هیچ وقت جلوی دوربین نرفتن چون دونه دونه اینا رو ساخته بودیم. حتی شمشیرها رو من رفته بودم یک جا مدل‌های مختلف رو سفارش داده بودم به یکی از همین استودکارهای قدیمی که شمشیرهای تعزیه رو آماده میکنن و کلی با اونا چک و چونه زدیم که شمشیرهای قدیمی لزوما فقط اون شمشیر هلالی نیستش که شما در تعزیه استفاده میکنین. اینها هم بودن و اونا فکر میکردن که برای تعزیه است لابد و ما داریم یه کار غیر شرعی اصلا میکنیم که داریم مدل شمشیر رو تغییر میدیم. فیلم بعداً وقتی که خواست فیلم برداری شروع بشه به من مراجعه کردن، خیلی هم به من اصرار کردن برای طراحی. واقعا من خودم انگیزه نداشتم چون احساس میکردم که اون مدل از کاری که ما میخواستیم انجام بدیم در شرایط تولیدی جدید حتما باهاش موافقتی نخواهد بود و میخوان به همون شیوه معمول برن در اطراف مثلا تفت و یزد و کرمان و تو این مسیرهای این شکلی فیلم برداری بکنن. چیز نداشتم، واقعا تمایلی نداشتم. حاصل کارم البته در مجموع کار خوبی شده، متن قوی بیضایی و اجرای حرفه‌ای، حضور فیلمبرداری مثل مازیار پرتو و طراحی مجید میرفخرایی که خب بخشن از همون چیزایی که ما ساخته بودیم استفاده کرد. فقط خب شاید مثلا لباسای اصلی رو تغییراتی داد. مثلا من برای مرد نصرانی خب یک لباس سفیدی رو آماده کرده بودم، در فیلم شکل دیگه‌ای پیدا کرده و به تن آقای شجاع نوری اون بازیگر اون نقش اومده. ولی در مجموع جزو فیلماییه که در تاریخ فیلم بعد از انقلاب موندنی شد. پیش در کنار کار اصلیم که سینما بود کار تئاتر هم می‌کردم. شب روباه که تئاتر خیلی جمع و جوری بود که پرویز پورحسینی، من تو فیلم گنج و طلسم باشون کار کرده بودم، همیشه شاهد و تحسین کننده بازیاشون بودم در تئاترایی که قبل از انقلاب تو گروه آقای آوانسیان اینا اجرا می‌کردن. بازیگر فوق‌العاده خوبی بودن و شخصیت خیلی جذاب و دوست داشتنی هم بودن. از من خواستن که نمایشی رو که آماده کردن براشون طراحی بکنم و سر یکی از همین فیلم‌ها من بودم که در کنار اون کار ما رفتیم در واقع این کار طراحی کردیم و اجرا هم کردیم و انجام دادیم. دو فیلم بای بلیط تجربه دوم من در کار با داریوش فرهنگ بود. قصه کمی حدیث نفس است، کمی بازی در واقع فیلم در فیلم رو داره که یک نوعی است که در تاریخ سینمای دنیا هم چند بار اتفاق افتاده.
فیلمایی با این مضامین کار شده. به دلیل اینکه داریوش فرهنگ خودش یکی از نقش اصلی رو قرار بود بازی بکنه، با شناختی که از قبل شاید از من داشت، از من خواست که طراحی این فیلم رو قبول کنم و علاوه بر اون دستیار کارگردان و برنامه‌ریز هم باشم. پلانری که ایشون باید بازی بکنه رو خب یه نفر باید پشت دوربین به هر حال باید مراقبت بکنه. با اعتمادی که به من داشت شاید به این دلیل پیشنهاد کرد که من این مسئولیت رو هم قبول کنم و قبول کردم. اولین تجربه‌ای بود که من در کار سینما برای برنامه‌ریزی و دستیاری هم کردم. من از این به بعد با یک چیزی روبرو شدم که جزء مختصات کارم شد. یعنی حالا من بایستی مرتب دکوپاژهای کارگردان رو، یا اگر نداشت بر اساس چیزایی که تعریف کرده بود، دکوپاژ صحنه رو آنالیز بایستی می‌کردم تا بتونم برنامه‌ریزی تولیدی روزانه رو فراهم بکنم. به دلیل توانایی که داشتم در طراحی کردن، برام ساده تر بود، مثل کاری که تو علی کوچولو کردم. ساده تر بود که این دکوپاژها رو سریع تبدیل به یک پلان بکنم، پلانی که موقعیت دوربین رو نشون میده و استوری بوردای اینا رو هم بکشم تا گویاتر باشه و همه بتونن کار خودشون رو درست انجام بدن، منم بتونم راحت‌تر در واقع آنالیز برنامه‌ریزیم رو انجام بدم. ترسیم کردن استوری بورد از این به بعد برای من، فارغ از اینکه اصلا حالا جزء گروه کارگردانی باشم یا نه، یک تمهید و وسیله خیلی کارآمد شدش برای انجام کارم. با زرین دست باز من تجربه دیگه داشتم. ما صحنه‌ای رو داشتیم که در فرودگاه بستی فیلم برداری می‌کردیم و من همیشه از علی زرین دست خواهش می‌کردم که ما قبل از اینکه جایی بریم برای فیلم برداری پلان نوریش رو مشخص بکنه که باز من به عنوان برنامه‌ریز حداقل بتونم هماهنگی‌ها رو زودتر انجام بدم. خب خیلی راغب نبود، ترجیح میداد که وارد همون فضا بشه، اما دیگه در فرودگاه نمی‌شد این کارو کرد و باعث این از قبل میرفتن و به حال نورهای رو آماده میکردن تا ما برای فیلم برداری مثلا روز بعد بریم. گروه فنی زرین دست وقتی رفتن و شروع کردن همون شیدرهای بشقابی رو نصب بکنن به سقف سالن اصلی فرودگاه، سالن شماره 2، یه خورده که گذشت مدیریت فرودگاه اومد همه رو اخراج کرد اصلا، یعنی دیگه اجازه نمیدادن که کسی اونجا بره، برای اینکه میگفتن شما اصلا توجه ندارین که اینجا محل عمومیه و پلاتوی فیلم برداری نیست، نمیتونین این کارو بکنین. و آقای زرین دست و گروهش توجه به این نداشتن. واقعا یعنی من تعجب میکنم که چرا متوجه نبودن که یک قراردادهایی رو ما بایستی رعایت بکنیم. به هر حال گروه تولید با مدیریت فرودگاه وارد مذاکره شدن و بالاخره موفق شدن مجوز این رو بگیرن که در همون سالن قدیم که خالی بود، هیچی نداشت، ما بریم اون رو تجهیزش بکنیم برای اینکه بتونیم کار بکنیم. و این فشار رو دوش من بود که با کمک بچهای گروه هم، مثلا آتیلا پسیانی که دستیار یکم هم بود، علاوه بر اینکه نقشی هم تو فیلم بازی میکرد، رفتیم و واقعا با همون امکانات محدودمون اونجا رو زنده کردیم، یعنی تبدیل کردیم به یک سالونی که داره کار میکنه و گیت‌های مختلفش هست و کارمندان نشستن و آدم‌ها و اینا، یعنی یه انرژی خیلی زیادی رو صرف کردیم برای اینکه بتونیم اون صحنه فینال فیلمم بود بگیریم. بذاریم برم. بفرمایید. ببینید من خیلی عجله دارم، دیر شده، همه رفتن. آخه برای چی؟ صبر کنید. طراحی لباس به شدت میتونه تو بازی بازیگر تاثیر بذاره. من این تجربه رو باز تو این فیلم کردم. مهدی هاشمی در 2 نقش ظاهر میشد. یکی نقش یک بازیگری که نقش یک پلیسی رو در فیلمی که ساخته داره بازی میکنه، و نقش دومش نقش یک کسی بود که توزیع کننده غیرقانونی فیلم در لاله‌زار مثلا، یعنی یه آدم پایین شهری بی سواد با شغل سیاه مثلا. 2 تا تیپ مختلف بودن. من با مهدی که خب آشنا هم بودم و به خودم این اجازه رو میدادم که راجع به این مسائل بیشتر صحبت کنم، راجع به نوع بازی کردنش گفتم چیزایی من به نظرم میرسه که شاید بهت کمک بکنه، از جمله در مورد لباس، در مورد راه رفتن به کمک لباس، یعنی متفاوت راه رفتن، متفاوت حرکت کردن به کمک لباس.
و بر همین اساس در نقش اون پلیس یک کفش یک کمی تنگتر تنش کرده بودم، پاش کرده بودم، برای سر نظر گرفته بودم و با یک بارونی که اتفاقا از خودش خواستم که بارونی که داشت خیلی خوبم بود در اختیار ما بذاره، که گفت نه، گلاب آدینه ناراحت میشه برای که ما کلی پول دادیم بابت این میاد سر فیلم بین میره. و من رفتم در طرف باپومایی ناصر خسرو عین همون رو با قیمت خیلی نازل دست و بام خریدم و این باعث عصبانیت مهدی هاشمیان شده بود، چون پول داده بود ولی ما عینش رو در واقع با همون نوعی هم شاید حتی خیلی وقتا از همون جاها ما این فیلم لباسا رو آماده می‌کردیم. ولی اون کفش یک کمی تنگ باعث شده بود که در نقش پلیس یه جوری خشک‌تر حرکت بکنه، منقبض‌تر بازی بکنه. ولی برای نقش دومش که اون بچه لاله‌زار بود، یک کفش کتونی نرم پاش کرده بودم، از اینکه بچه‌ها باش کوچیک بازی میکنن و این وقت راه میرفت یک حرکت خیلی نرمی پیدا کرده بود. کلی با هم صحبت میکردیم که چقدر این امکانات زیادی میده برای نوع بازی کردن. به هر حال مهدی بازیگر بسیار تواناییه، ولی با هم به نتیجه رسیدیم و به خصوص من متوجه شدم که من چقدر میتونم با انتخاب لباسم در نوع بازیگری بازیگر تاثیرگذار باشم، براش شرایط رو سهل‌تر بکنم یا دشوارتر بکنم. پیمان رضا پیمان کات عالی بود. یادم علی بود. اکشن دوربین کامرا. نمیدونم قانون در بره. کات عالی بود، چاپ میشه. بفهمید اینم دست بودش. یادت نره برای بچه سه بخری. میخرم دیگه بابا. آره بابا جون. کجا با این عجله؟ برای طراحی نمایش عروسکی زال و سیمرغ از طرف خانم مرضیه برومند به همکاری دعوت شدم. این اولین همکاری من بود و خوشبختانه بعدها چند بار دیگه تکرار شد. نمایش برای سالن اصلی تئاتر شهر طراحی شد. در فرصت خیلی کمی ما صحنه رو باید آماده می‌کردیم با صورتک‌ها و ماسک‌های مختلف و دکوری که بایستی جابجا می‌شد. از امکانات ماشینری تئاتر شهر هم استفاده می‌کردیم. سفر جادویی تو مسیر کارهایی که من کردم فکر کنم اولین بار بود که با تروکاژهای مکانیکی در صحنه فیلمبرداری روبرو شدم. فیلم یه فیلم فانتزیه و چند تا صحنه عجیب غریب داره. مثلا کودکی که داخل یک ماشین لباسشویی که داره کار میکنه هست و حرف میزنه مثلا، و یک ماشین لباسشویی که انگار زنده است و تکون میخوره و غیر از این. باز یک رفتن در واقع از زمان حاضر به کودکی یک پرسوناژ اکبر عبدی که بایستی از در هیبت فعلی خودش در یک پروسه‌ای بره به دوره کودکیش. خب اینا چیزایی بودش که با کمک طراحی بایستی حل میشد و در شرایطی که ما هنوز از امکانات نرم افزاری و کامپیوتر و سی جی و اینا برخوردار نبودیم مطلقاً و همین رو بعد به صورت مکانیکی انجام میدادیم. یک آدمک ماشینی هم مثلا در یک جایی توی فیلم بود که بس مکانیکی حرکت میکرد. من اصولاً آدم فنی نیستم، برخلاف همکارم محسن شاه ابراهیمی که بسیار آدم مسلطیه به امور فنی، ولی به عنوان طراح وقتی که با این مسئله روبرو شدم بایستی فکرمو به کار مینداختم تا از همین قابلیت‌ها و امکانات در واقع
قوانین فیزیک و مکانیک استفاده کنم تا بتونیم صحنه رو آماده کنیم. با ابتدایی ترین وسایل مثلا ما اون ماشین لباسشویی رو آماده کردیم. ماشین لباسشویی که پوستش رو خیلی ارزون خریدیم و داخل اون رو آکواریومی درست کردیم، یک لایه و شلنگ و آبی بهش وصل کردیم و یک پمپ بادی بهش وصل کردیم و با یک تیوب ساده که باد میشد میتونستیم این رو کم کم حرکت بهش بدیم که یک کمی بالاتر بیاد به اندازه ضخامت مثلا اون تیوب که داره باد میشه و از پشتمون آبی که میریختیم و با یک هندلی در واقع خیلی مکانیکی این رو حرکت میدادیم. به همین میزان ابتدایی و با مزه داشت این کار انجام میشد و من به عکاس فیلممون که آقای ساعتی بود فکر میکنم آقای ساعتی بود خواهش میکردم که واقعا از این صحنه عکس بگیر، برای اینکه در حالی که سینمای دنیا چجوری دارن فیلمای ساینس فیکشنشون میسازن، فیلم تخیلیشون میسازن، ما با چیا داریم این کار رو انجام میدیم، واقعا با ابتدایی ترین امکانات. ولی موفق بود، یعنی با یک کیت‌های نوری و با این وسایل ساده تونستیم این صحنه رو یه جوری آماده کنیم در خونه‌ای که یک خونه واقعی بود اما با یک لته‌بندی تبدیلش کرده بودیم به یه خونه مدرن‌تری برای آقای دکتر که اکبر عبدی باشه. چه جوری شکایت کنم؟ بیا پیش ما، شکایت بنویس، ما به پایب رسیدگی میکنیم. چه جوری بیام پیش شما؟ خیلی ساده است، در ماشین رو وام میکنیم میپری توش. همین دیگه بقیه‌اش با ما. من که اون تو جا نمیگیرم. چطور؟ من به این زندگی جا میگیرم. فکر نکنم جا بگیرم. چی گفتی؟ الو نفهمیدم. الو کجا رفتی؟ با کی حرف میزنی؟ صحنه‌ای که این بایستی به گذشته برمیگشت شاید تو ذهن حتی ابوالحسن داوودی هم این بود که مثل بعضی از فیلم‌های کلاسیک تاریخ سینما یک سرسره‌ای باشه و این سرسره رو طی بکنه که به نظر من خیلی جذابیتی نداشت و خیلی اجرایی هم اصلا نبود. اینه که پیشنهاد دیگری رو دادم بر اساس یک استوری بوردی که کم کم امکانات اجراییش رو بایستی فراهم می‌کردم، یعنی دور شدن یک فرد از ما و گم شدنش توی یک فضای پر از مثلا ابر و مه یا مه‌آلود، اینطوری بگم، یک بی زمانی بی مکانی و لابلاش دیدن یک آدمی که کم کم هی داره گریمش و چهرهش تغییر پیدا میکنه و جوان‌تر میشه و لباسش تغییر میکنه. خب این مستلزم یک واقعا استوری بورد بود و یک مراحلی که از قبل باید پیش بینی میشد و فراهم میشد. جایی رو که در نظر گرفتم برای اجرای این ماجرا استودیو گلستان بود که تا حالا نرفته بودم و استودیو گلستان هنوز بازسازی نشده بود، به همون شکلی بودش که زمان خود آقای گلستان ساخته بودن و استفاده میکردن، یعنی سقف شیروانی و تیرچوبی و غیره. اما اونجا رفتیم و برای ظرف یک شب ما این صحنه رو فیلم برداری کردیم با کمک یک تشت کوچیکی که تشت حالا شاید مثلا 2 متر در 2 متری که درست کردیم، توش آب ریختیم، یخ خشک ریختیم و بازیگر رو روی یک صندلی چرخونی که قرارش دادیم در این حوضچه خودمون رفتیم رو همین داربست چوبی که خیلی مطمئن نبود، آقای پرتو نیومد بالا برای اینکه ارتباط نمی‌کرد، دستیارش رو فرستاد، من اون با هم رفتیم، دوربین رو کاملا عمود رو به بازیگر گرفتیم، در واقع اون حالا پس زمینشون یخ خشک است، در واقع معلق شده در فضا و در حالی که ما زوم بک می‌کردیم، در حالی که از درشت صورتش داشتیم زوم بک می‌کردیم، این داشت میچرخید روی اون صندلی چرخونی که با کمک یک دینام ساده حرکت میکرد، در چه انگار که از ما داره دور میشه و تو فضا داره همینطوری میچرخه و دور میشه. توضیح فنی رو دادم، ولی تو فیلم این دیده میشه که این واقعا با همین امکانات در یه استودیوی قدیمی و با باز حداقل امکانات ساخته شد و چند تا پلان که لابلای این گرفته شد که دوربین رو روی زمین گذاشتیم و با ریل، در حالی که با یه تسمه‌های بازیگر رو معلق کرده بودیم در فضا و حرکتش میدادیم روی ریل و بقیه صحنه‌ها رو هم فیلم برداری کردیم. اونا اینجا بیدار سب کن خواهش میکنم سب کن بابا سب کنیم چی سب کن
فصل دیگه هم داشتیم توی این فیلم که مهم بود، فصل زلزله، موقعی که زلزله میاد این چجوری باید این فضای زلزله رو بسازیم. امکاناتمون خیلی واقعا اجازه نمیده که اینا رو بخوایم یک بازسازی کاملی بکنیم. من به نظرم رسید که جاهایی که الان داره تخریب میشه جای مناسبی است، انگار که زلزله اومده. کجا بریم؟ گشتیم و در یکی از مناطق تهران، جایی که الان بزرگراه نواب رو ساختن، اون موقع تازه اقدام کرده بودن به تخریب خونه ها برای اینکه این بزرگراه رو بسازن. چند خونه در واقع نیمه تخریب شده رو در کنار هم پیدا کردیم و اون صحنه ها رو هم در اونجا فیلمبرداری کردیم. اینا بی خود دارن از اینجا وارد میشن. اینا نباید از اینجا وارد بشن. سریع اون پشته، بعد از اون پشت رفت. بودو تو اتاق پشتی هست. تجربه دیگه‌ای که در این فیلم داشتم مسئله کمک به تبلیغات فیلم بود. یعنی به سبک فیلم‌های قدیمی ما یک تصاویری از پرسوناژ اصلی فیلم رو در کنار همدیگه در مقیاس بزرگ ساختیم و خودم این کارو کردم. ساختیم و تو سردر سینماها و مقابل سینماها قرار دادیم. من فکر کنم که یک تصویری رو که برای این ترکیب بندی ساخته بودم هنوز دارم. خانم بنی اعتماد فیلمنامه رو برای من فرستادن و گفتم که من کار نمی‌کنم و ایشون گفتن که من بخونم و یکی از دستیارام رو معرفی کنم برای که کار انجام بشه. با خوندن فیلمنامه من به شدت وسوسه شدم و 2 مرتبه فریب سینمای ایران رو خوردم و تو خوشحالم در این مورد به خصوص. فیلم نرگس یه فیلم رئالیستیه. صحنه هایی که در فیلم دیده میشه خب حاصل جستجوی زیادیه که من کرده بودم در تهران و شناختی که داشتم از مناطق مختلف تهران که در اون بافت بتونن جواب بدن در بافت این قصه. این رو میخوام بگم که تو فیلم باز آشکار نیست، اما ما انجام دادیم، این تجربه رو انجام دادیم و خیلی مفید بود. این که ما خیلی از صحنه ها رو در همون دفتر با امکانات خیلی ساده‌ای بازسازی کردیم، ساختیم در واقع. مثلا در فیلم وقتی وارد سمساری اون یعقوب میشیم و خونه‌ای که یعقوب مثلا زندگی میکنه و عادل هم یک شبی پیش اون هست، همه اینا چون سمساری که باهاش صحبت کرده بودیم پول زیادی رو میخواست بگیره برای اجازه دادن به گروه برای که برن فیلم برداری کنن و به نظرم رسید که خب اگر ما همون در دیوار رو بسازیم اتفاقا امکانات بهتری داریم، یعنی که میتونیم دیوارها رو متحرک بکنیم و خیلی هم گرفتار این تنگی جا نشیم. در نتیجه تو همون دفتر که تازه دفترم جای استانداردی نبود، یعنی یه خونه مسکونی بود که تبدیل به دفتر شده بود در خیابون روبروی امجدیه، اونها رو با دکور ساختیم و نتیجه فوق العاده خوب شد. بی پدر حالا دیگه نصف شبی منو ول میکنی میری؟ فکر نکردی اگه گیر بیفتم چی؟ حتی دوم به تله نمیده. کور خوندی بتونی منو سیاه کنی. بده اینم. میخواین علم شنگی را بندازین بریم بیرون ها. حرف نزن ببینم. اینا شکی چند؟ انقدر برو بیا همین؟ خوبه بازارگرمی نکن تو سر مال بزنی. تکلیف روشن کن من با کی طرفم؟ من با افاق معامله نمیکنم. درک بده ببینم. یادمه که مدت ها ما معطل این بودیم که اجازه فیلمبرداری در اتاقک نگهبانی زندان قصر رو بهمون بدن برای صحنه خروج عادل از زندان. من که پیگیری کردم شنیدم که گرفتار مجوز هستیم، باز گفتم که خب من با شناختی از خانم بنی اعتماد دارم، میدونم که این صحنه رو چجوری میخواد بگیره. خب من اون زوایا رو میتونم در همین باز دفتر آماده کنم، یعنی حتی یه دکورم لازم نیست، با یه رنگامیزی و یک جابجایی ساده میتونم این آماده کنم. چون ما واقعیتش اینه که در سینما صحنه رو برای زندگی کردن آماده نمی کنیم، صحنه رو برای فیلم برداری کردن آماده می کنیم. پس بایستی برای دوربین طراحی می کنیم، نه برای یک میزانسن واقعی. شاید این که من اصلا تحصیلات آکادمیک در زمینه طراحی و طراحی تئاتر ندارم، این به من بیشتر این کمک رو کرد که هیچ وقت مدل تئاتری نبینم صحنه‌های سینمایی رو، فقط به عنوان یک تصویر مقابل دوربین ببینم
در چه راه حل‌های ساده‌ای رو میتونم پیدا بکنم، چون همیشه آگاه هم به این که ما نهایتاً بخشایی از یک فضا رو می‌بینیم و این پلان‌ها وقتی کنار هم قرار بگیرن فضا رو می‌سازن، در ذهن ما می‌سازن. پس لازم نیست کل فضا رو داشته باشیم. نمیذارم، میره سر کار، خودم تعهد میکنم. شما ساده‌این. میدونین ما هر روز با چند تا از اینا سر کار داریم؟ مگه بمیرم که دوباره بذارم بره سراغ این کارم؟ آخه همه چی که دست تو نیست. چون بچه هاتون یه کاری کنیم بیاد بیرون، باقیش با من. یه شرح حال بنویس. سواد داری؟ بله. منم یه نامه روش میذارم، شاید بهش تخفیف بدم. الان بنویسم؟ عجله نکن، سر فرصت. اگه یه کاغذ بدین الان میتونم بنویسم. خیلی خوب. من به شدت دلبسته این فیلم و شخصیتاش بودم. با رخشان بنی اعتماد در مورد صحنه آخر فیلم اختلاف جدی داشتم. میخوام بگم که به عنوان یک کار فرهنگی این مشارکت و این بدبستونای فکری، چالشای ذهنی چقدر لازمه اصلا، یعنی غیر از این رو من نمیتونم تصور کنم. من نظرم این بود که قصه 3 شخصیت رو، عادل، نرگس و کسی که خانم فرجامی نقشش بازی می‌کردن. واقعیت مناسبات اجتماعی ما اینه که همیشه افرادی مثل عادل قربانی خواهند شد و همیشه زن عاشقی مثل زن عاشق این فیلم و نرگس سوگوار عشق از دست رفتهشون باقی میمونن. اگر ما اون زن رو حذف کنیم، اون رابطه‌ای که رابطه خیلی شاید متعارفی نیست، اون رو حذف کنیم و این دختر و پسر رو نهایتاً به هم برسونیم، یک جور واقعیت رو داریم تحمیل میکنیم، چیزی رو که واقعی نیست داریم تحمیل میکنیم به واقعیت اجتماعی. اما خب فیلم تلختر از اون چیزی هم که بود میشد و شاید به همین دلیل بود که فیلم چجوری میتونه مجوز بگیره وقتی که به نظر میاد که اینقدر داره لایه‌های تلخ و سیاهی رو از جامعه نشون میده، چیزی که پنهان میشه معمولا، چیزی که خوشایند نیست. ولی خب وظیفه هنر و سینما اتفاقا رفتن سراغ همین محیطاست برای اینکه آسیب شناسی کنه مشکلات جامعه. به این دلیل در مورد حذف عادل یا نه حذف شخصیت دیگه ما اختلاف نظر داشتیم. با اینکه من تمام تلاش خودم رو کردم و در واقع صحنه رو آماده کردم، ایده‌های خودم رو دادم در مورد همه جزئیات، تحمل دیدن مرگ اون رو در پایان فیلم نداشتم و به همین دلیل سر صحنه نموندم. ببینید چقدر آدم احساساتی میشه وقتی که درگیر پرسوناژ فیلم میشه و نموندم که این صحنه رو ببینم، چون به نظرم میاد که دارن بی خود و بی جهت یک نفر رو میکشن اونجا. و فیلم هم خب البته همینطور فیلم برداری شد، پایان خیلی تاثیرگذاری هم هستش با اون فضایی که آماده کرده بودیم، بارونی که میریخت، اون خونی که داشت زیر بارون منتشر میشد، حلقه‌ای که تو انگشت دست فرو رفته بود، پولایی که پخش شده بود.